بینندگان عزیز قاب سرا سلام. در این قسمت از برنامه قاب سرا همانطور که در ماه پیش هم شاهد بودید با مهندس مهدی خراتیان از جهان در ماهی که گذشت صحبت خواهیم کرد. روز ضبط این برنامه 3 خرداد 1404 هست و ما از وقایع اردیبهشت ماه گذشته صحبت خواهیم کرد. آقای مهندس متشکرم که قبول زحمت کردین، دعوت ما رو پذیرفتین. همونطور که مستحضر هستید ما در ماه گذشته از ابتدای اردیبهشت ماه تقریبا میشه گفت که ماه پرتنشی رو شروع کردیم و پر از وقایع جدید بود. این یکی از اولین اتفاقاتی که در ماه گذشته رخ داد در 4 اردیبهشت مصادف با 23-24 آوریل سال میلادی ما شاهد یک درگیری و کشمکش میان هند و پاکستان بودیم که همین چشم‌ها رو برگردوند به سمت منطقه خاورمیانه. بعضی‌ها صحبت کردن از امکان جنگ اتمی، از جنگ بین دو کشوری که قدرت اتمی تلقی میشن، کلاهک‌های هسته‌ای دارن و غیره. اگر بخوایم از درگیری هند و پاکستان صحبت بکنیم، به نظر شما هایلایت ها و نقاط خاص این درگیری برای ما و اون نقاطی که محل اشتراک قرار میگیره، یک سری از منافع راهبردی ما رو هم دخیل میکنه، چیا هستن؟ به نام خدا خدمت شما و بینندگان محترم سلام عرض میکنم. ببینید در مورد مسائل هند و پاکستان و کلا شبه قاره و اینها، البته خب من تخصصم خیلی نیست، من بیشتر از زاویه حالا اون رقابت قدرت‌های بزرگ نکاتی رو عرض میکنم، چون واقعیتش این تنشی که صورت گرفت موقتاً سرا رو از حالا چه مسئله ما و آمریکا، چه اتفاقات غزه و کلا منطقه خاورمیانه برگردون به سمت شبه قاره که اونجا چه خبره و اونجا داره چه اتفاقاتی میفته. چیزی که میتونم بگم اینه که جنگ هند و پاکستان یه درس مهم داشت به نظر من برای ما و اون این بود که یک نظریه‌ای در تهران همیشه مطرح بوده که چینی‌ها کلا در مسائل ژئوپلیتیک بی‌نظرن، بی‌عملن، کلا کاری ندارن، براشون مهم نیست، چون چینی‌ها در سیاست‌های اعلامیشون اهل احتیاطن و در سیاست اعمالیشون هم لزوما همون ریختی عمل میکنن. این به نظر من خیلی نکات مهمی داشت. در مورد موازنه چین و آمریکا خیلی نکته داشت به نظر من و کلا موازنه چین و غرب. شاید کسی انتظار نداشت که پاکستانی‌ها اولا اینطوری جلو هندی‌ها در بیان. هندی که به هر حال میدونیم یه اقتصاد آینده داره، به سرعت در حال پیشرفته، به نوعی بعضیا هند رو موتور محرک اقتصاد جهان میدونن از الان به بعد، یعنی معتقدن چین دیگه اون توان سابق نداره، هند هست که همه کار است و این حرفا. و هندی‌ها چون خب یه رابطه راهبردی خوبی دارن، هم با آمریکا هم با اسرائیل، در بعضی از تجهیزات هم منتفع میشن از اینها. البته بماند که سیستم شاکله سیستم هند از یه مقطعی روسی بود تقریبا و بعد به تدریج حالا این اواخر چیزای، حالا اینو بحث زیاد داره، یه جایی هم از حوزه بند بیرون میره، ولی به هر حال دیدیم که با سلاح‌های چینی پاکستانی‌ها کارهایی کردن که بالاخره حداقل اونقدر که من دیدم و رصد کردم دهان تحلیلگرای نظامی باز مونده بود که چه ضرباتی بالاخره پاکستان تونست به هند وارد بکنه. البته که جنگ اتمی بشه و اینا تجربه نشون داده که هم پاکستانی‌ها هم هندی‌ها بالاخره اهل فیلم هندی هستند، یا بالاخره شلوغش میکنن ولی سریع هم میارنش پایین، چون میدونن دو تا مملکتی که به هر حال با این تعداد جمعیت زیاد و این حرفا و مثلا هندی که برنامه داره برای توسعه خودش، پاکستانی هم که برای خودش هزار تا گرفتاری داره، نمیاد یه همچین کاری بکنه. ولی به هر حال یک اقدامی بود که به نظر من ناشی از یه نکته دومیه که میخوام بگم و اون بحث جنگ کریدوریه. یعنی خیلی اون قضیه حمله لشکر طیبه رو به توریست ها در منطقه کشمیر رو برجسته میکنند، اما به اون قضیه قطار جعفر اکسپرس در پاکستان اشاره نمیکنند که BLA یکی از بزرگترین اقدامات خودش رو انجام داد، یه گروگانگیری بکنم شد
مهندس BLA رو بفرمایید. ارتش همین آزادی بخش بلوچستان و BLA خب مدت هاست که پاکستانی ها و چینی ها نوک انگشت اتهام رو به سمت امریکا و هند و اینا نشاره میرن دیگه، که میخواد کریدور سیپک رو ناامن بکنه. به منافع چینی ها مرتب ضربه میزنه و سعی میکنه کلا پاکستان رو ناامن بکنه. واکنش تندی داشت و پاکستانی‌ها صراحتاً هندی‌ها رو متهم کردن. هندی‌ها هم جواب دادن که شما برید مثلا به مشکلات خودتون برسید. این فکر کنم در اواسط ماه مارس بوده این اتفاق. بعد پیرو اون این قضیه لشکر طیبه اتفاق میفته. یعنی این جواب اون بوده این اتفاق. و نکته اساسی اینجاست که چینی‌ها وقتی که پای منافع کریدوریشون، پای منافع اقتصادیشون وسط میاد، میگم هیچ وقت نمیان برای هند مستقیما شمشیر بکشن. حتی این قضیه لشکر طیبه را محکوم میکنن مثلا، ولی خیلی جدیان و خیلی حساسن و پیگیرن و کمک اطلاعاتی، اقتصادی، دیپلماتیک، نظامی و اینها. فقط تنها چیزی که ورود نکردن مثلا ورود نظامی مستقیم بوده، میکنن به مثلا پاکستان. این نظریه که متاسفانه در ایران هست، نمیدونم از اینایی که در این حرف رو میزنن تو دوره هوجینتائو گیر کردن، انگار مثلا چین همون چین سابقه، چینی که میره در بگم دریای تاسمانی بود مانور میکنه، استرالیا رو دور میزنه، اون کارا رو انجام میده. منافع ژئواکونومیکش با منافع ژئوپلیتیکش کاملا پیوند داره. این کریدور سیپک به نوعی برای خروج از مخمسه مالاکاست، یکی از مکانیزم‌های خروج از مخمسه مالاکاست. به همین خاطر چینی‌ها اینقدر رو پاکستان حساسیت دارن و ما نتونستیم چه در دولت آقای رئیسی چه در دولت آقای پزشکیان اینو حالی بکنیم به آقایون که پرونده چین، پرونده ارتباط کریدوری با پاکستان، پرونده چابهار، اینا از جنس مسائل نه فقط اقتصادی بلکه از مسائل امنیت ملی ماست. و این حرف مهملی که گفته میشه که چینی‌ها فقط کاسبان هیچ کار به مسائل شد. ما تو باب المندب رفتارشون رو با یمنی‌ها دیدیم، ما در قضیه حالا تایوان که بماند که تهاجمی‌تر شدن، ما تلاششون برای توسعه سلاح‌های اتمیشون رو دیدیم، ما رفتارشون تو ایندو پاسیفیک دیدیم. این حرفا رو لطفاً بذاریم کنار. باید فکری کرد برای تعامل با چین و پاکستان، چون نکته اینجاست که ما الان داریم با هندی همکاری میکنیم در چابهار. نمیام الان نگن دوباره این نگاه 0-1، یعنی بریم به هند اعلام جنگ بریم. یعنی ما رفتیم تو بلوک چین. میگم بابا جون بیا یه کمی برتر بندر عباس بده به کریدور شمال جنوب، میتونه زدن بندر عباس هم برقرار بشه. جای چابهار هند رو بده به بندر عباس رو بده به هند. بده بندر عباس بده. حالا من وارد روزی کاری فنیش نمیشم، بنادر دیگری وجود داره، ولی که تو چابهار رو به طور خاص اومدی و خودت رابط طالبان و هند تعریف کردی به نوعی. که حالا من راجع به افغانستان طالبان هم حرف زیاد دارم، حالا انشالله به زودی میگن این گذر پوست به طباخونه، این چون قضیه افغانستان یه داستانایی اخیراً پیدا کرده که اهل فن میدونن من چی دارم میگم. زمان جواب دادن برخی از جریان‌هایی که راجع به افغانستان داستان سرایی میکردن، تو خودتو کردی رابطه مثلا هند و افغانستان، بعد کلا یعنی به شکل دو فاکتور میخوای، خیلی خودمونی بگم دیگه، میخوای بلوچستان رو جدا کنی از ایران دیگه با رفتاری که دارید میکنی، آقایونی که حمایت کردن از این پرونده، میخوای جدا کنید بلوچستان از ایران دیگه. کار دیگه این معنی دیگه نداره دیگه این کاری که این کار شما دارید. پاکستان هم یعنی طبیعتاً شیر تروریست ها رو باز میکنه. میگم آقا تو حریف پول سعودی میشی برای ایجاد شکاف در گسل‌های مثلا شیعه سنی در اون منطقه که نمیشی. برنامه توسعه که دل خوش کردی به 4 تا حرف هندیا که بدقولیشون دیگه سر چند تا پروژه مهم ثابت شده است، اونم زیر فشار تحریمی آمریکا و این حرفا. بعدم هی صبح تا شب میگی من با چین مشارکت راهبردی دارم. کدوم مشارکت راهبردی؟ مشارکت راهبردی وجود نداره. و این واقعیت، یعنی ما سیاستمون برعکس چینی‌ها که اونها در سیاست‌های
اعلامیشون اهل ملاحظه‌اند، در اعمالی کارشون انجام میدن. ما برعکسی، در اعلامی تا دلتون بخواد شعار، هارت و پورت، سر صدا، در اعمالی هیچ خبری وجود نداره، هیچ خبری وجود نداره. و جنگ هند و پاکستان امیدوارم یه درس عبرتی باشه برای کسایی که در پرونده هوایی، مثلا مثال میزنم، در پرونده نوسازی ناوگان ما رو دخیل بستن به روسیه. از کی ما میخوایم ناوگانمون رو بروز بکنیم که الان کشور دوچار این حیث و بیسه، این نگرانیه که ما الان مثلا حمله هوایی احتمالی اسرائیلی چطور میخوایم مثلا دفع بکنیم. مثلا ما از چینی ها نخواستیم که ببینید ندادن. ما اصلا نرفتیم تو این لاین. هر کی میگه ما تو این لاین رفتیم، من قطعی به شما میگم بی خود گفته، بی ربط گفته، تاریخ داره تعریف میکنه. ما تو این لاین اصلا ما وارد تعامل‌های ژئوپلیتیک مهم با چین نشدیم. ما نشستیم راجع به پاکستان و مثلا مهار BLA. ممکنه مثلا سیستم اطلاعاتی تو کشور با هم نشسته باشن، تبادل اطلاعاتی کرده باشن، اما این به شکل یک چیزی که جوش بخورن به هم. و در ازای این ایران وارد یک سری امتیازاتی در حوزه توسعه دریافت بکنه. یعنی بگیم آقا ما کمک میکنیم شما تهدیدات BLA رو دفع کنید، ما کمک میکنیم که افغانستان نشه پایگاه آمریکا، ما کمک میکنیم که آسیای میانه نشه پایگاه آمریکا و علیه منافع شما چیز بکنه که در نهایت سینکیانگ به خطر بیفته. یعنی ما سر پرونده سینکیانگ میتونیم با چینی‌ها خیلی حرف بزنیم، خب به خاطر اون گسل و نگرانی که اینا همیشه از اون منطقه احساس کردن. پس روابط ما با چینی الان چیه؟ ما چه عایدی داریم از این صحبت می‌کنیم که خب ما با آمریکا ارتباطاتی نداریم، تقریبا میشه گفت قطعیم. پس ما با این روسیه و چین یا به صورت خاص در این مورد چین نه روسیه رو بذاریم کنار. ببینید این دو تا از روسیه دنیای دیگه است. خب ما با چین چه رابطه‌ای؟ چین ببینید ما با چینی‌ها سر نفت، یعنی ما فروش نفت داریم به چین. چینی‌ها خودشونو به نوعی متعهد میدونن، به این معنا که میدونن اگر ایران بپاشه دیگه کلا همه چیز باید از دست رفته ببینن. یعنی افغانستان و پاکستان و آسیای میانه براشون باقی نمیمونه. ما یه دیوار حائلیم این وسط برای چینی‌ها. ما اکتفا میکنیم به صرفاً به خرید و فروش و نفت یا چینی‌ها این که نمیخوان ما توسعه رابط داشته باشیم؟ ببینید چینی‌ها بارها آفرهای مختلفی رو میز گذاشتن. نمیخوام من بگم همه این آفرها خوب بوده، به نفع ما بوده. بحث اینجاست که ببینید ما کلا نگاه به شرق به معنی واقعی کلمه نداریم. اون چیزی که گفته شده تو فقط یک کلمه است، ما بلغور میکنیم این کلمه رو، ببخشید نشخوار میکنیم. خب این در ذهن ماست، این کوریدورایی که تو ذهن مدیرا میکشن که ما با چینی‌ها میریم فلان میکنیم، قرار داده نمیدونم 400 میلیارد دلار، اینا همش دریم ها و آرزوهای ذهنی ماست. ما هیچ وقت نرفتیم اینها رو برای زحمت. ببینید اینقدر که ما برای یک جوش دادن یک توافق بالاخره میدانیم که ما با آمریکایی‌ها از فاز چیز تنش پایین جلوتر نمیریم، یعنی کنترل تنش نمیتونیم جلوتر بریم. تا لابی اسرائیل هست به این راحتی اجازه نمیده که بین ما و آمریکا چیزی اتفاق بیفته، کار بزرگی، او پروژه‌های 1000 میلیارد دلاری که آقایون توی یه ماه دیدیم چه خبر بود تو منطقه، تو مذاکرات و نمیدونم فلان، اونا اتفاق نمیفته. خب آقا 2 تا 4 تا کی داره نفتتو میخره؟ چین. خب در هر شرایطی هم فعلا البته، حالا بماند که حالا راجع به اونم من حرف زیاد دارم. یعنی این مسلسلی که آمریکا شروع کرده بستن رو تحریم ها و حرف، معلومه چینی‌ها تا کجا اینو تحمل میکنن. ولی بحث من اینه که بالاخره شما با آمریکا خیلی کارا نمیتونی بکنی. نمیتونی انتظار داشته باشی تکنولوژی پیشرفته هوش مصنوعی به ایران منتقل بشه، در حوزه انرژی های نو اتفاق بزرگی در ایران از طریق آمریکا بیفته که اصلا چینی‌ها خودشون سرآمدن تو انرژی های نو. اصلا هر کسی بگه با آمریکا راجع به انرژی های نو باید کار کنه مثلا دیوونه است، مرکزش اونوره چینه. یا تو مثلا فرض کنید تو مسائل مربوط به سرمایه گذاری در بخش نفت و گاز فکر کنیم مثلا الان شورون و اکسون موبیل میریزن اینجا برای ما نفت در میارن به این راحتی، بدونی که اسرائیل بدونی که تعهد محکمی را از ما در راجع به منطقه دریافت کرده باشن و بحث محور مقاومت. ما در مورد چین میتونیم وارد این فضای تعهد بله، بشیم؟ برای اینکه چینی‌ها دنبال جاب‌ها در منطقه،
همونقدر که با عربستان کار میکنن دوست دارن با ما هم کار کنن. خب هم منافع اقتصادی دارن، از لحاظ ژئوپلیتیک هم این نکته مهمترشه. بابا این سوریه، این آقای جولانی الان اونجا کلی اویغور وجود داره. خب حالا ممکنه اسماً اینا رو یه جوری محدود کنن حالا بعد از این توافقی که با آمریکا کردن، ولی از لحاظ اینتلیجنس و اطلاعاتی نه، لزوما اتفاق نمیفته. یعنی سوریه به یک مرکز صدور تروریست و آموزش اینها همچنان باقی خواهد ماند به شکل بالفعل. و نکته اینجاست که این چین نگرانه از این مسائل، نگران خیلی چیزا باید بشن چینی‌ها تو منطقه خاورمیانه. و ما اینجا میتونیم برای اینا آفرهای خیلی روشنی بذاریم که حالا ما هم در حوزه اقتصادی و کریدوری ما میتونیم حرفای خیلی روشنی بذاریم. مثلا آقا ما در اتصال مثلا پاکستان به ترکیه، پاکستان به آسیای میانه، پاکستان به عراق و خیلی کارا میتونیم انجام بدیم. خب چینی ها رو مطمئن بکنیم نسبت به اینکه البته اینا کار میبره، یعنی طرح میخواد اف اس این طرحها خودش کلی داستان داره. من الان نمیخوام بگم همه الان با تا اینجوری بکنیم، میگم اون زحمتی که کشیدیم ما برای اینکه یک قرارداد نصف نیمه با آمریکایی داشته باشیم، ما خدا وکیلی ما چه کار کردیم با چینی بین الله. یعنی بیان آقایون بگن آقا تو سفیر تو تازه چند روز منصوب کردی تو چین، آقای تیم آقای پزشکیان، بعد میگیم عجب چرا ما با چینیا کارمون جلو نمیره. کمکاری میخوایم بگیم که یا آقای به تعبیری کمکاری از ماست. معلومه تو آقای دولت آقای رئیسی خدا بیامرز چیکار کرد تو پرونده چین؟ اومد یه سفیری رو گذاشت که در همون وزارت نیرو یک معاون بود ایشون. خب بحث بود، نمیخوام بگم ایشون چیز بوده، ایشون یه معاون بوده، آدم معمولی بوده، نه که بگیم مثلا شما اومدید یک فردی که بدون یک روز سابقه دیپلماتیک، مثلا آقای رحمانی فضلی که الان رفته باز میگیم وزیر بوده، یه وزیر حاکمیتی بوده، وزیر کشور بوده، یک در بالاخره شورای امنیت ملی می نشسته، بالاخره رابطه‌ای با بیت داره، رابطه‌ای با مثلا آدمای با هسته سخت حاکمیتی نسبتی داره بالاخره، اگرچه من به این انتصابم میتونم خورده بگیرم. خب ولی انتصاب دولت آقای رئیسی دیگه انتصاب واقعا از بیخ غلطی بود. یعنی نه یه فرد حاکمیتی سطح بالا تلقی میشد ایشون، نه اینکه یه روز سابقه دیپلماتیک داشت ایشون، هیچ ویژگی منحصر به فردی نداشت. خب ایشون رفت شد سفیر. بعد من همیشه اینو میگم مهمترین اجلاس کریدوری دنیا در فکر میکنم 20 اکتبر، یه 2-3 هفته از 7 اکتبر گذشته بود، در چین برگزار میشه و ما هیچ کس رو نفرستادیم. چه اجلاسی بود؟ BRF، اجلاسی که از 150 کشور دنیا اونجا رفته بودن و ما نرفتیم شرکت بکنیم. بعد ما میگیم ما در نبرد کریدورها چرا بازنده ایم؟ چرا رابطه ما با چین درست پیش نمیره؟ چرا چینی‌ها نمیان فلان کارو بکنن؟ میگم آقا تو چی؟ اون سفری که آقای رئیسی رفت واقعا سفر خوبی بود، یا سفری که آقای مخبر رفت؟ یا الان تو دولت آقای پزشکیان آقای عراقچی رفته چین. خب از کی قرار آقای پزشکیان بره؟ ما پروپوزالامون حرفای رو زمینمون کجاست؟ ما حرفمون اینه. تازه من به شما بگم آقای پزشکیان نمیتونه بره، ما در سطح گرند استراتژی باید با چینی‌ها حرف بزنیم، در سطح تعاملات سطح بالای ژئوپلیتیک، راجع به هم BLA، خب راجع به اتفاقاتی که اخیراً تو افغانستان داره میفته. آمریکایی‌ها دارن برمیگردن به افغانستان، اسرائیلی هم دارن میان. محض اطلاع بعضی از آقایون اسرائیل هم داره میاد، هم امریکا هم اسرائیل. امروز من دیدم آقای روبیو بحث این مطرح کرده بودن تو وزارت خارجه که داریم راجع به این که طالبان گروه تروریستی هست داریم احتمالاً تجدید نظر بکنیم. دقت فرمودید؟ راجع به آسیا میانه هم باید صحبت بکنیم. خب این طرح‌ها رو کی باید ببره جلو؟ آقای عارف هزار تا گرفتاری داره. یک نماینده تامل اختیار توانمند که ژئوپلیتیک بفهمه باید بره، نه با وزیر خارجه،
باید بره با آدمای رد بالای، یعنی با استندینگ کمیتی، با کمیته دائمی حزب بشینه، با خود شی بشینه، با لی چیانگ بشینه، خب با ونگ هونی بشینه، با این آدما بره ببنده. پس ما فقط الان شدیم این یه بقالی که نفت میفروشه به چین و در ازاش یه سری خدمات بالاخره کالا دریافت میکنه، تمام شد و رفت. چینی هم چون میگم ملاحظه ما داره، آمریکا تحریم میکنه فلان میکنه، با ما راه میاد، خب اونم منافع خودشو داره پیگیری میکنه، عاشق چش ابروی ما نیست. ولی ما بیشترش رو معامله نمی‌کنیم و طلب نمی‌کنیم. ولی بحث اینجاست که ببینید ببینید دقت کنید، جبر ژئوپلیتیکی وجود داره که ما و چین باید با هم کار کنیم. متاسفانه یه دو تهران اینو نمیفهمن، این جبر ژئوپلیتیک رو نمیفهمن. نیازهای چین در آسیای میانه، افغانستان، پاکستان و خاورمیانه رو انکار میکنن. اصلا قائل به این نیستن که چینی‌ها ذهنیت ژئوپلیتیک دارن، هستن میگه چینی‌ها کاسب. بعد تو باب المندب اولین جایی که خلاف بودن نظریه تو دور رفتار چینی‌ها تو با حوثی‌ها بود. مگه کم خبر ما داریم از همکاری چینی‌ها با انصارالله؟ که من به شما بگم چینی‌ها دارن وظیفه‌شون انجام میدن. یکی نگه ها پس این دیگه، نه آقا، این اتفاقی که در باب المندب افتاد یعنی نیروی دریایی آمریکا رفت زیر تست گرم، شوخی نیست، که شلیک کنه انصارالله، ناو ترومن مجبور شه مانور بده، بعد F-18 بیفته تو 28 آوریل تو دریا، بعد دوباره انصارالله موشک بزنه به بنگوریون، بعد از اون یه F-18 دیگه بیفته تو دریا. حالا خود بچه یمنی هم میگن 3 تا انداختیم، من 2 تاشو بالاخره رسانه‌های آمریکایی رسانده که طبق گزارش اخیر نیویورک تایمز ترامپ پیرو این آخریه تو نشست مشترکش با نخست وزیر کانادا گفت ما دیگه جنگ نداریم با انصارالله. این اتفاقات به چینی‌ها قابل فروختن. چرا؟ چون این جنگ برای چینی‌ها میلیون‌ها درس در حوزه جنگ احتمالشون با آمریکا داشته. شاید کسی در تهران بگه این همکاری چین و انصارالله در باب المندب شاید اون هم در راستای اینه که نه ما این وسط کاری کردیم که چین هم اومده با انصارالله کار کرده. نه ببینید، میخوام بگم اگرم ما کرده باشیم، میگم این مینیمم کف قضیه است. چینیه داره لطف نمیکنه به ما، چینی لطفی به ما نمیکنه که داره کمک میکنه، چون از الاف شدن نیروی دریایی آمریکا در باب المندب بسیار سود برده چین، هم سود اطلاعاتی برده هم سود اقتصادی برده خیلی. یعنی ببین نیروی دریایی آمریکا جوری انصارالله مفتضح شد دیگه ما خبر اخیر نیویورک تایمز دیگه صراحتاً با جزئیات توضیح میده دیگه ترامپ چطور تصمیم میگیره، که دقیقاً هم میگه دلیلش این بوده که آقای دنکین رئیس اتحاد مشترک ارتش آمریکا میگه با این روندی که ما داریم اینجا میجنگیم امنیت ایندو پاسیفیک به خطر میفته. دنکین نظرش این بوده این جنگ کنسل میشه. اینها قابل فروختن به چینه. ما از کی داریم این موضوع رو میگیم؟ این جنگ چین و پاکستان واقعا به نظر من رسوانامه همین کسایی بود که این قضایا رو همیشه انکار میکردن. ببین سلاح‌های چینی چیکار کرد؟ ما میگیم ما خودت در یک مدار توسعه، ما اولین مسئله اونم توسعه است، نه بگیم فقط میخواد از اینجا چین میخواد سلاح بخره. میگیم تو اول باید چابهار در مدار توسعه قرار بگیره، ما باید در مدار کریدوری قرار بگیریم، چینی منفعت اقتصادیش اقتضا کنه که با ما وارد تعامل‌های و مشارکت‌های راهبردی‌تری بشه، به اضافه منافع ژئوپلیتیکی که تو مناطق دیگه داریم که قطعا مزایای ژئواکونومیک هم برای ما خواهد داشت. این جبر ژئوپلیتیک و ژئواکونومیک رو بعضیا بالکل منکرن و هزینه‌شو داره کشور دائما داره پرداخت میکنه. ما حتما، یعنی من نمیدونم تو ذهن اینا چی میگذره، اینو فکر میکنم واقعا آمریکایی‌ها لابی اسرائیل اجازه میده 1000 میلیارد دلار بیاد تو این کشور از طریق امریکا. ما دیگه سیر مذاکرات رو داریم میبینیم به چشم خودمون. اگرم توافق، من نمیخوام توافق با مذاکره با آمریکا، نه مخالفم، بارها هم گفتم، اما یه حرف دارم، میگم او آمریکایی باید احساس کنه که وقتی تو میز مذاکره رو ترک میکنی پلن بی داری. اگر او تصمیم بگیره مثلا سختگیری شدیدی رو
صادرات نفت تو انجام بده، سختگیری شدیدی رو منابع، رو نحوه تغذیه مالی تو مثلا امارات و جای دیگه انجام بده، تو راه حل های جایگزینی داره که یا کم اثرش میکنه یا بی اثرش میکنه. اینجوریه که تازه شما میتونید موافقتش رو جلب بکنید. اما یه عده، ببخشید دیگه این کلمه رو به کار میبرم، یه عده واقعا دیوانن که فکر میکنن با بستن راههای، یعنی هر دفعه اسم چین میاری اخاف پیف میکنن، میگن نه فلان، که این آدما نه به نظر من نه درکی از ترندهای جهانی دارن، یعنی یک کسی فقط ترند انرژی نو رو توی دنیا رصد کنه، فقط کار دیگه نداشته باشه، فقط انرژی نو رو و مونوپولی چین رو توی این حوزه نگاه بکنه، و این مشکل ناترازی که الان ما تو کشور در حال حاضر داریم خودمون رو میکشیم که حل کنیم. وای امسال آب چیز نداریم. چین میتونه این رو حل کنه؟ چین میتونه حل کنه، البته با مقدماتش. ما یه بنده خودی از رفقای ما میگو رفته بودیم یه سفر چین، میگفت دقیقاً 90 من یه پروپوزال نوشتم دادم دست طرف چینی، طرف گفت FS ترکو. اینطوری نه، بعدم بیاد از برگرد ببین نه چینی‌ها نمیخوان کار کنن. میگم باید با این مدل رفتن و صحبت کردن و سفیر فرستادن و همایش برگزار کردن و آدم فرستادن و بردن تو این حرفا 1000 سال سیا نمیتونی شما هیچ کاری با چینی انجام بدی. چینی هم دیوونه نیست بیاد رو دیوار تو یادگاری بنویسه. یه تلقی دیگه‌ای هم وجود داره در مورد اینکه خب این چینیه هم مادامی که ما در یک تنش مداومی با تمام دنیا باشیم، حالا به این معنا که با آمریکا و اروپا در یک تنش مداوم باشیم، این چینی هم نمیاد یک حدود یا اون سرمایه‌گذاری خودش رو وارد ریسک بکنه و عده‌ای از این صحبت میکنن که این بهتر نیست که ما اول به کنترل تنش برسیم به قول شما با آمریکا و اروپا و بعد بیایم با چین. مثال برای شما بزنم، بله این حرف درسته که ما مسلما چینی نمیاد توی ایرانی سرمایه‌گذاری کنه که مثلا بگه الان جنگ میشه. اما یه حرفی دارم، میگم یک، چینی ها دو بعد دارن، هم بعد اقتصادی هم بعد ژئوپلیتیک و نظامی. یعنی میداند که اگر امریکا درگیر منطقه خاورمیانه است، بخش مهمیش ماییم، این که ما بودیم که آمریکا رو معطل کردیم در خاورمیانه، و این که میگم این قابل فروختنه به پکن ولو در حالت تنش. نمیگم ما به دنبال تنش به دوی ما، ولی بالاخره یه تنش بین ما و آمریکا وجود داشته دیگه. از زمانی که بوش حمله کرد به این منطقه، ما و آمریکا یه درگیری غیر مستقیم داشتیم از طریق حالا پروکسی، یه مقاطعی یا مستقیم زدیم هم دیگه رو. چینی ها برفهم اینه که ما قیمت این موضوع رو نمیتونیم، انگار برآورد نداریم ازش، که این چقدر برای چینی ها ارزشمنده. ما به روش درست نمیریم اینو به چینی بفروشیم، میریم ازش توافق پکن در میاریم، چیزی که دقیقاً باید به امریکا فروخت و میبریم به چینی میفروشیم که اون چینی هم چیزی به ما در ازاش نداد دیگه به اون صورت. این چیزها رو باید برد به چین فروخت. اتفاقا دومین نکته اینه که بله ما به همین خاطری که من مثلا سر قضیه توافق اون زمان که وین مذاکره بود، من شخصا با وساطت روسا چندان موافق نبودم. گفتم آقا ما یه تیمی باید قبل از مذاکرات میرفت پکن، مثلا میگفت، من حتی به بچهای مثلا که داشتن تو سازمان برنامه بودجه زمان آقای رئیسی از رفقا بودن، گفتم آقا راستشو بخواید من جای شما اون برنامه 5 ساله بکنم، هفتم بود اگه اشتباه نکنم، بشینید با تیمای چینی بشینید بگید آقا در حوزه صنعت گاز، نفت، پتروشیمی فلان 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 شما چه کارهایی میتونید برای ما که ما اینا تو برنامه بیاریم. بعد ما بریم رو اینا، از یعنی شما با اروپایی یا آمریکایی بشینید بگید آقا من میخوام با ایران این کارو کنم، این ویوره رو بده، من میخوام با ایرانی‌ها تو چابهار کار کنم، ما میخوایم روی این موضوع مثلا ویور بگیریم، مثلا از رئیس جمهور از آقای بایدن میخوایم روی این موضوع مثلا چه میدونم معادل فارسی چی میشه، یه چیزی میخوایم بگیریم که خلاصه این شما ما رو اذیت نکنید، یه تعهدی به ما بدید که چیز بکنید. ایران هم میاد مثلا، یعنی ما دقیقاً میدونستیم که وقتی میریم تو وین، وقتی میگیم آقا تحریم ها را وردارید، این تحریم ها را وردارید که دیدیم تو برجام معنیش چی بود دیگه، یعنی کشک، یعنی اتفاق نیفتاد. یعنی شما الان، من اون روز با آقای فاضلی هم میگفتم آقای فاضلی فردا آقای ترامپ
با خون خود نوشتم یا مرگ یا خمینی. دیگه از این بالاتر که نداریم. آقای ترامپ اینو بنویسه، امضا کنه، خب که آقا من دیگه از فردا صبح تحریم محریم هیچی نیست. او بانک‌ها، مؤسسات مالی و اعتباری و شرکت‌های فناوری و فلان از این حرفا زود میریزن ایران. در مورد سوریه چطور پس؟ الان شاهد این هستیم که اخبار هست که آقا تمام تحریم‌های سوریه لغو شد. فکر کنم دیروز یا پریروز سندی منتشر کرد خزانه‌داری آمریکا در مورد اینکه ما تمام این تحریم‌ها رو لغو کردیم. چطور پس در سوریه شد، در ایران نمیشه؟ نیست که واسه که تو سوریه رژیم چنج اتفاق افتاده، غیر ساده. و کسی که ما میدونیم وابسته به سرویس‌های اطلاعاتی ایالات متحده است، یعنی به طور خاص CIA اومده سر کار. ما اینو مفصلا قبلا بحث کردم که آقای جولانی وقتی اخبارش اومد که خود رسانه روسیه هم اول شروع کردن دادن، ولی بعدا در رسانه مختلف دنیا من جمله واشنگتن پست این بحث شد که سرویس اطلاعاتی اوکراین رفت تحریر الشام رو آموزش داد در حوزه نحوه استفاده از FPV. از همچین چیزی بدون اجازه امریکا اصلا امکان نداره. FPV رو برای مخاطبمون روشن کنید. که پهپادهایی که میان پرواز میکنن، نسل جدیدی که تو جنگ اوکراین خیلی دیدیم، اینا بالاخره یه مهارتی پیدا کردن در نحوه استفاده از این FPV ها. این همون فرست پرسن ویو دیگه، یعنی به نوعی پهپادهای اول شخصیه که آره مثلا میشینه اپراتور قشنگ انگار اشراف داره به اون صحنه و فلان و میزنن مثلا. حالا من جزئیات فنیشو نمیدونم، ولی اینو میدونم که یک مهارت استفاده ازش، ببخشید، یعنی تکنولوژیش خیلی های تک نیست، ولی نحوه استفاده این در جنگ ها اوکراینی ها و هم روس ها به یک مهارتی رسیدن که اینا آموزش میدن نیروهای تحریر الشام و تحریر الشام استفاده میکنه و طبق شواهد میدانی به شدت هم مؤثر بوده در شکستن خطها. یعنی می اومدن و ما فرار میکردیم. یعنی ما به نیروهامون هم آموزش نداده بودیم که شما اگه اینا اومدن چیکار کنید، مثلا اینا منتظر مثلا انتحاری بودن. خب ببینید حرفم اینه که و بعدن هم حالا خیلی حرف مثلا مصاحبه خانم رنده قسیس بود با یک نشریه فرانسوی که توضیح میده که مثلا خود ترک‌ها موافق نبودن که جولانی از حما بیاد جلوتر. قطری‌ها بودن که حمایت ضمنی کردن و قطری‌ها ما میدونیم که قطری‌ها در همچین صحنه بزرگی چیزن، آدم آمریکا هستن و به طور خاص حزب دموکرات، یعنی جریانی که تو قطر هست یعنی CIA حزب دموکرات اینجوری شد. پس به این معنا در همین ماجرای تحریم ها ما میگیم که چون در سوریه رژیم چنجی هست، اون نظام تحریمی یعنی نه فقط رژیم چنج هست، بلکه رژیم چنجی هست که سرویس های اطلاعاتی ترکیه، عربستان، حتی اسرائیل که الان با جولانی مشکلاتی داره که اینو ما شواهد برای زیاد داریم و ایالات متحده سوار بر این رژیم چنج بودن. پس در مورد ایران نمیتونیم این توقع داشته باشیم که عین سوریه این تحریم ها تعلیق بشه از بین بره. به رژیم چنج تا اونجا هم به شما بگم اگر رژیم چنجی در ایران اتفاق بیفته ما شاهد باز، یعنی مثلا تصور بعضی اینه که مثلا رژیم چنج تو ایران اتفاق بیفته مثلا زود میریزن میان شرکت‌های نه، کما که الان سوریه رو میبینیم دیگه. آقای جولانی داره با این اقدامی که انجام میده، این اسرائیل بخشی از خاک سوریه رو اشغال کرده. یعنی این عادی سازی آقای جولانی مثلا با اسرائیل یک بهایی داره، کریدور داوود مثلا بهاشه مثلا. خب یعنی به این راحتی نباید تصور بکنیم که مثلا یعنی تو اون نظم منطقه‌ای حتی ممکنه امتیازات ارضی ولو به شکل دوجور نه به شکل دو فاکتوریشون بده. پس خیلی یهویی نبوده این رفع تحریم و رژیم چون بله یهویی نداریم ما، یهویی نداریم. میگم عربستانی ها که تو صحنه بودن، اماراتی ها که تو صحنه بودن، ما دیگه الان فکت داریم که نیروهای جنوب تحت حمایت چیز بودن. تازه عربستانی ها شواهدی دارن که با نیروهای شمال هم همکاری داشتن و با ترک ها حتی. یعنی این نظریاتی که تو ایران میگن آی نمیدونم الان عربستان و امارات میان طرف ایران از ناراحت از غم سقوط اسد، یعنی من خندم میگیره از این تحلیلایی که بعضی از غم سقوط اسد عربستان و امارات بدو میان میان سمت ما، در حالی که نه، این نظمی بوده که براش مدت‌ها برنامه‌ریزی شده بوده و الان ما داریم میبینیم
نکاتش و ملاحظاتش و اون داره تبعاتش رو داره خودش رو ظاهر میکنه. آقای مهندس، ما تا اینجا از درگیری هند و پاکستان، تأثیر چین، به نوعی به قول شما عدم تدبیر ما در همکاری‌های راهبردی با چین، در طلب این همکاری‌ها، در فروختن مزیت‌هایی که ایران به لحاظ فعلا داریم، فردا ممکنه نداشته باشیم. اینجوری به شما بگم، یعنی الان مزیت‌هایی داریم که ما که قبلا داشتیم. ما سوریه رو داشتیم، یعنی سوریه خیلی قیمت داشت و فردا ممکنه همین مزیت‌های این آره ببینید ما یه زمانی سوریه رو داشتیم، لبنان رو داشتیم، عراق اینجوری از مدار خارج نشده بود. الان عراق خیلی داره از دست در میره. آن زمانی که داشتیم خیلی، الان هم چیزهایی داریم، ما هنوز یمن رو داریم، فردا ممکنه نداشته باشیم. ما الان تمامیت ارضی داریم، ما هنوز تو کشور امنیت داریم، ممکنه فردا نداشته باشیم. اون روزی که بلوچستان دیگه شد خر تو خر تمام عیار، ممکنه دیگه بلوچستان هم نتونید به چین بفروشید. ولی امروز در 3 خرداد 1404 ما این مزیت‌ها رو داریم. به شما میگم ما سال بعد میشینیم با هم صحبت می‌کنیم، باز همین آش و کاسه همون کاسه. چرا؟ چون یه تو تهران میگم بعضی مواقع، البته من به شما بگم، من اینو با اطلاع میگم، بعضیا منفعت اقتصادی دارن تو اینکه این معامله جوش نخوره. و زمانی متاسفانه دستگاه‌های امنیتی ما به خودشون میان که بعضیاشون اومدن و شروع میکنن چیز کردن که اون روز خیلی دیر شده. اون روزی که علمهای خدای نکرده فتنه و تجزیه طلبی در این مملکت بلند بشه، دیگه ما بریم این ور اون ور بکنیم، دیگه اون موقع حنامون رنگی نداره. بسیار. ما تا به اینجا در مورد این مسائل صحبت کردیم. کمی به ماجرای مذاکرات بپردازیم. یعنی اگر بخوایم 2-3 اتفاق بزرگ رو بشماریم در اردیبهشت ماه، یکی همون ماجرای درگیری ها، افزایش تنش ها در غزه است و مسئله دیگه‌ای که دیگه تیتر اساسی اتفاقات کشور در ماه گذشته یا در حداقل در ماه‌های گذشته بوده، ماجرای مذاکرات و دور 3 و 4 و نهایتاً اخیراً هم دور 5 مذاکرات هست. کمی به مذاکرات بپردازیم. دور 3 رو میدونیم که در 6 اردیبهشت در مسقط برگزار شد. طرفین از این صحبت کردن که این بار یک مرحله جدی‌تر بود، نگاه مثبتی داشتن بهش. بعدتر در 11 اردیبهشت صحبت از تشکیل کنسرسیوم برای غنیسازی شد. گاردین از یک پیشنهادی صحبت کرد که طبق گفته گاردین توسط ایرانی‌ها پیشنهاد شده بود. رسیدیم به مرحله 4 و بعد از اون سخنرانی آقای ویتکاف در مورد اینکه ما اجازه نخواهیم داد ایران به غنیسازی برسه. این سیر رو اگر ببینیم و کمی بررسیش بکنیم، من در ادامه سوالات ریستری رو از خدمتتون خواهم پرسید. ببینید بالاخره این مذاکرات یه دوره‌ای داشت که به نظرم آقای ویتکاف بالاخره اوایل کار یه دوره ماحصلی داشت، بالاخره خیلی هم زود تموم شد طبق اون تحلیلایی هم که وجود داشت من جمله بنده حقیر. تا زمانی که یعنی یه سری چیزایی بالاخره دو طرف تا با هم آشنا شن و بالاخره مواضع دو طرف تشریح بشه و این بگه من چی میخوام، اون بگه من چی میخوام، فلان. این حرف یه فضای کلی. ببینید من حرفم اینه که بعضیا دیدم میگن مواضع طرف امریکا، حالا آمریکای متناقضه. حالا این تو گفتمان رسانه‌ای ما خوبه این گفته بشه به معنی اینکه ما تو بلیم گیم طرف مقابل رو بزنیم که تو چرا مواضعت متشتته، که یه مدارم بود دیگه. ویتکاف اوایل یه چیزی میگفت بعدن، اما حداقل از یک جا به بعد دیگه من حداقل تشتتی ندیدم. از قبلم چند بار من تو چند برنامه گفته بودم که استناد میکنم به مصاحبه مسعد بولس با لوپوان، میگم آقا این آدم نزدیکی به ترامپ صراحتا گفته بود که برنامه هسته‌ای ایران باید جمع بشه، برنامه هسته‌ای ایران، توان هسته‌ای ایران. یعنی حتی به اعتقاد من امریکایی رو راکتور هم خیلی راحت نیستن. یعنی صرف این که غنیسازی صورت نگیرم، یعنی به نظر من جلوتر هم ممکنه بیان، اگرچه الان فعلا رو غنیسازی صفر وایسادن، ولی اگه شرایطش فراهم بشه، یک سری شرایط وجود داره دیگه. یعنی ما بریم در موضع ضعیفتری از الان که هستیم، ممکنه یه دفعه بگن راکتورم زیادی تونه،
کما که ترامپ اگه دقت کرده باشید در مصاحبه‌های میگه این کشوری که این همه نفت داره هسته‌ای میخواد چیکار؟ خب یعنی اینو ولی نذاشتن اینو به عنوان خط قرمزشون. خط قرمز الان رو غنی‌سازی. حالا فعلا در مذاکرات چیزی که ما داریم غنی‌سازی صفری که آقای ویتکاف تا جایی که میدونم، تا جایی که اطلاع دارم یا در روم گذاشته رو میز، ولی ظاهرا در مسقط دوم، یعنی دور سومه که غنی‌سازی صفر به شکل جدی و موشکی هم حتی مطرح میشه که آقای آنتون اضافه میشه به تیم آقای ویتکاف. و ما در تقابل با این طبق خبری که گاردین کار کرد، ایران پیشنهاد کنسرسیوم غنی‌سازی رو میده، به این معنا که بین ایران، عربستان و امارات یه کنسرسیومی شکل بگیره که خروجی سوخت اورانیومی اینها رو بین اینها تقسیم بشه. و ببینید قضیه کنسرسیوم حالا یه بحث مفصلی داره. ببینید کنسرسیوم به یک معنا به عنوان که آقا ما میخوایم بنبست گشایی کنیم، حسن نیتمون رو نشون بدیم، خوبه بگیم موضوع، ولی ما میدونیم که اقتضاعات صحنه کنسرسیوم نیست. یعنی شما مثلا با سعودی چجوری میخوای کنسرسیوم را بندازی؟ سعودی خودش دنبال غنی‌سازی در خاک خودش هست، دنبال اینه. اینکه حالا بهش بدن یا ندن یه بحث دیگه است. حتی تهدید کرده که من میرم با چینی‌ها کار میکنم و فلان و اینا. ببینید ما اینو میدانیم که محمد بن سلمان به شدت وابسته است به جریان ترامپ. دیگه در این سفر اخیر ریاض خیلی این نمود داشت دیگه، که حالا یه پارانتزم، حالا پارانتز تو پارانتز میشه، ولی این سفر اخیر ریاض خیلی نکته داشت. این سفر خالد رو یادمون بیاد چیا میگفتن یه عده راجع به اینکه چه ها میشه و فلان این حرفا. من منتظر بودم ببینم رفتار ترامپ تو ریاض چه شکلیه. شخصا باور نمی‌کردم. مثلا فکر می‌کردم در مثلا اون سخنرانی معروفش به ما خیلی اشاره نکنه. بیشتر سخنرانیش نیش و کنایه به ما بود. حالا بعضیش خیلی تحقیرآمیز و گلدرشت بود، بعضیش هم تقریبا بالا به شکل غیر مستقیم تهدید ما بود و چپ و راست تشویق میشد. میدونیم که سخنرانی های ترامپ متناسب با حال و هوای اون پایتخت، مثلا تو قطر دیدید یه جور دیگه صحبت کرد اصلا. حتی گفت باید ایرانی‌ها خیلی ممنون باشن که امیر قطر انقدر مثلا براشون تلاش میکنه که جنگ نباشه و فلان اینا. و قضیه جولانی پیش اومد در ریاض. این قضیه جولانی در ریاض و اون اتفاق که شد، ترامپ گفت باید با عادی سازی کنید با اسرائیل، و قبل از اونم جولانی سیگنال، اولی سیگنال عادی سازی تقریبا 2-3 روز بعد از سفر خالد داد به تهران دیگه. یعنی همه اینا یه واقعا یه پکیجه، میشه راجع به این موضوع 1 ساعت صحبت کرد. چقدر بعضی از تحلیل‌ها بی ربط بود، چه راجع به سقوط اسد، چه در مورد سفر خالد. و بعد از اینکه سفر ترامپ هم تمام شد به منطقه، احتمال جنگ با ایران طبق نمودارها افزایش پیدا کرد. یعنی همون قدر که آتش بس یمن احتمال جنگ آورد پایین و یعنی چون از موضع قدرت بود، یعنی انصارالله همه اذعان داشتن که انصارالله بود که ترامپ رو مجبور به پایان جنگ کرد. بگم این جنگ تموم نشده ها، ابعاد اطلاعاتی این جنگ ادامه داره، ولی از لحاظ نظامی خیلی حرف میشه زد راجع به این اتفاقات. ولی به هر حال برگردیم تو مدار بحث. ببینید به هر حال ما یک روندی رو طی کردیم از اتفاقات حالا مسقط اول و روم و بعد مسقط دوم و اینها که نشون میداد که به مرور زمان که ما به ابعاد فنی نزدیک شدیم و غنی‌سازی چیز مطرح شده، دوچار مشکل شدیم. کنسرسیوم مطرح کردیم یه عده و اینجا بحث سعودی مطرح شد دوباره. حالا سعودی اینجا یه نکته داره که سعودی که نزدیک شده به ترامپ، 1، 2 این که دنبال غنی‌سازی در خاک خودش هست، 3
اسرائیلی‌ها مخالف شدید غنی‌سازی در هر کشور عربی و هر کشور خاورمیانه هستند و استابلیشمنت مخالفه. دقت کن. 4 زمان بایدن شرط همکاری آمریکا با سعودی در قضیه هسته‌ای و غنی‌سازی این بود که سعودی اسرائیل رو به رسمیت بشناسه، یعنی زیر ابرمعامله سه‌جانبه تعریف میشد. دقت فرمودید؟ حالا مثلا یکی بگه، یه دفعه برگرده بگه آقا سعودی میخواد با ایران یه کار غنی‌سازی مشترک انجام بده که آمریکا هم یه طرف داستانه، یعنی معامله سه‌جانبه بین تهران، ریاض و واشنگتن شکل بگیره جای تل‌آویو که چیز بشه. یعنی تقریبا داریم جوک تعریف میکنیم. یعنی ماجرای کنسرسیوم هم خیلی چیزی نیست که بشه روش حساب ببین کرد. یعنی من میگم آقا استابیل اینجا ببین بحث نتانیاهو دیگه نیست، لاپید مخالف، بنت مخالف، حالا اینو با دوزای بالا و پایین میگم، لاپید خیلی مخالفه. خب یعنی استابلیشمنت سیاسی امنیتی اسرائیل مخالفه، گانس ملاحظه داره، لیبرمن ملاحظه داره، این همه ملاحظه دارن، حرف دارن. و آقای اون زمان که با ترامپ داشت میرفت ریاض، آقای لینزی گراهام یه توییتی نوشت، گفت ببینید هر توافقه که تو حوزه هسته‌ای و نظامی بخواد بین ریاض و واشنگتن امضا بشه و قضیه اسرائیل توش نباشه ما اجازه نمیدیم. خب شما همه اینا رو بذار کنار هم، ببین چی از تو این در میاد. یعنی شما بخوای عربستان بخواد با ایران کنسرسیوم غنی‌سازی بزنه، تازه بماند که اصلا غنی‌سازی نماد استقلال کشور است، نه موضوع امنیتیه، حیثیتیه، خیلی یعنی خود عربستان هم سوای مسائل به این راحتی قانع نمیشه که بیاد با ایران که رقیب استراتژیکش تو منطقه است. خب تقریبا بین ریاض و تهران یک رابطه زیرو سام گیم برقراره. دیگه فکر می‌کنم دیگه این اتفاقات منطقه و سوریه و نمیدونم همین چیزا دیگه باید یه در از خواب بیدار کرده باشه. خب که بعد بعضی خوابشون خیلی عمیقه، یعنی با لگدینا بیدار نمیشه، خودشون زدن به خواب. ولی میخوام اینو بگم کنسرسیوم در شرایطی که استابلیشمنت امنیتی اسرائیل به این شدت مخالفه، اصلا چیز عرب محاله. عرب دو سه حالت میتونه اتفاق بیفته، یا تو ایران یه رژیم چنج اتفاق افتاده باشه و یا اینکه امریکا آنچنان فشاری وارد کنه که آمریکا با چیز لابی اسرائیل اصلا همچین هزینه‌ای از خودش نمیکنه. لابی اسرائیل به شدت فشار میاره که آقا غنی‌سازی، تازه من اگر موافق باشم، حالا قضیه 1 2 3 رو داریم که عربستانی‌ها مخالفن. خب به چه معنا 1 2 3؟ 1 2 3 یعنی که مثلا به نوعی یعنی اون طبق استانداردهای آمریکا عربستان هسته‌ای باشه که غنی‌سازی هم نمیتونه تو خاک خودش طبق اون استاندارد، تا جایی که من حضور ذهن دارم نمیتونه داشته باشه. بعد یه ایده مطرح شد به نام جعبه سیاه که یه تأسیسات غنی‌سازی در سعودی باشه اما کارکنان و چیزش همه امریکایی و تحت کنترل سیستم مثلا حالا امنیتی آمریکا باشه. خب که دغدغه اسرائیل هم برطرف بشه. من یادم اون زمان آخرین ایده ها این چیزا میچرخید، یعنی تو این فضا، یعنی حالا میگم موش تو سوراخ نمیرفت جارو به دمش میبست، یعنی هسته‌ای شدن عربستان و غنی‌سازیش با این همه مانع مواجه بود زمان قضیه پرونده آتش‌سازی. حالا میگن یه دفعه ایران هم میخواد ببندیم به دم این. خب عربستانی قطعا استقبال نخواهد کرد، خیلی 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 ملاحظه خواهد داشت. بعدم برای ما هم یه معنی خوبی نمیده، یعنی ما کانه اگر ما بپذیریم یعنی این مسئله رو، اولا نظر حاکمیت ملی خیلی محل بحث میشه. حالا بماند که این اون خط قرمز آمریکایی‌ها که میگن غنی‌سازی در خاک ایران نباید باشه رو، چون ما گفتیم اگه کنسرسیوم هم باشه، کنسرسیوم به علاوه غنی‌سازی تو خاک ایرانه، این چیزی که ما گفتیم. اگه ما بگیم غنی‌سازی میبریم خاک سعودی که خیلی واقعا دیگه یعنی تو مایه‌های مثلا واگذاری بحرین میمونه. خب اگر این تلقی رو داشته باشیم که از صفر بهتره چی؟ یعنی ممکنه چون در این مسیری که شما ترسیم میکنید ما نهایت ماجرا اینه که ما یه خط قرمزی رو داریم که نمیخوایم غنی‌سازیمون صفر باشه، میخوایم غنی‌سازی بکنیم داخل خاک خودمون. از اون طرف کنسرسیوم غیر ممکنه.
طرف آمریکایی هم چه به واسطه ترامپ چه ویتکاف تقریبا. من نمیگم کنسرسیوم غیر ممکنه ها، دارم یه چیزی میگم ببین بدونیم با چه موانع بزرگی مواجهه. خب یه دیریم نزن. ببینیم میگم موقع است مثلا شما اینو مطرح میکنید به عنوان اعتماد سازی و اینا، این خوبه. یه موقع است میایم رو زمین. خب الان روی زمین راهکاری نداریم. رو زمین حالا همین من میگم کنسرسیوم پس دا راهکار وجود داره. مثلا یه موقع شما میگم مثلا من تعلیق میکنم، خب یعنی تأسیسات غنیسازی برقرار، غنیسازی صفر. خب به شرط این که اینجا همش نکته است. سوال اساسی اینه که آیا ما غنیسازیمون رو مثلا صفر بکنیم، خب و تازه مواد غنی شده یه درجه بالا اونم نباید یه دفعه بدیم بره، این یعنی که بیا ما رو بزن. و مواد غنیسازی هم باید با یه شیبی مثلا چیز بشه، مثلا از ایران خارج بشه یا رقیق بشه. این اینجوری نیست که شما سال اول همه رو بدی بره و اینا. این یعنی که فراخواندن مرگ و جنگه این کار. شما میاد میگید آقا مثلا ما میخوایم در ازای این اتفاقات تحریما برداشته بشه. آیا واشنگتن اینو میخواد؟ من چیزی تو حرفای آقای ویتکاف آقای ترامپ ندیدم. اتفاقا در مصاحبه‌ای که اخیراً با اون سایت انگلیسی داشت آقای ویتکاف، ایشون بحث اقتصادیشو گفت قضیه اقتصادی ایشالله موقعی که ایران به یک کنشگر و بازیگر عادی تبدیل شد. الان حرف آمریکایی اینه که ما همه که نمیزنیم شما رو و داریم با معامله به زبون خیلی خودمونی داریم به شما لطف میکنیم و شما رو نمیزنیم، این شما باید تاسیسات تو برداری. چیزی که تا حالا ما دیدیم این بوده. یعنی ما پیشنهاد اقتصادی روشن و دندانگیری که بگیم باشه من غنیسازی رو پلم میکنم، تجهیزات فورد و مثلا نتنز و ما غنیسازی نمی کنیم 0% چند سال، شما چند سال به ما یه تنفسی بده. ما همچین چیزی نداریم الان. مشکل الان این مشکل بیسیک تر. یعنی اصلا یه بحثی رو حالا من داشتم با یکی از کسایی که به تیم مذاکره کنن نزدیک بود، میگم الان این بحثی مطرحه که اصلا اینا چقدر این مذاکرات اصلا جدیه. یعنی مثلا اینا دنبال واقعا رفع تحریمن که اصلا ما بیام روی بحث کنیم که کنسرسیوم خوبه یا مثلا فرض کنیم تعلیق کنیم مثلا فلان. ولی کنسرسیوم میگم با موانع و به نظر من اینایی که خیلی این قضیه رو واقعی میبینن از اون نگاه‌های سازنگار برمیاد. خیلی تاکیدشونه که ما میریم یه ابتکاری میزنیم و مثلا یک توافق راهبردی یه دفعه کشور دور هم جمع میشه، نظرها یه دفعه همه عوض میشه و این راهی که سعودی داره میره مثلا سمت نظم نوین منطقه یه دفعه سرش رو کج میکنه به سمت تهران. یعنی با یه گفتگو و گفتمان و یعنی حالا شما چه رئالیستی نگاه کنی چه حالا با مشابه دیگه روابط بین الملل یا از مناسبات قدرت و طور دیگه ببینی، هر جور نگاه میکنی این خیلی نگاه خیلی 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 زیادی خوشبینانه‌ایه. خب که تهران و ریاض میتوانند یه دفعه برسن به یک سازوکار دوستانه‌ای که از توش غنیسازی که یه چیز به شدت امنیتی از توش به شکل مشترک در بیاد. این خیلی توش بحثه. حالا سوالی که بعد از طرح شدن اینها به ذهن میرسه، حالا درسته شما گفتین که غیر ممکن نیست کنسرسیوم هم غیر ممکن نیست ولی خیلی خیلی خوشبینانه، خیلی خیلی خوشبینانه است. خب ادامه این مسیر وقتی آمریکا صرفا اومده سر میز با ما مذاکره کنه که شما رو نمیزنیم، این لطف رو به شما انجام میدیم که شما رو نزنیم، خب ما چه چشم اندازی پیدا میکنیم؟ آیا ما دوباره باید از سایه جنگ صحبت بکنیم؟ ما تکرار میکنیم. من خاطرم هست که در برنامه گذشته از این صحبت کردیم که ما در فروردین سایه جنگ رو داشتیم تا آستانه جنگ رفتیم. آیا ادامه این روند با این نگاه و با این بنبستی که در مورد غنیسازی پیش اومده ما رو مجدداً به لبه پرتگاه نزدیک میکنه؟ کسی که فکر میکنه این مذاکرات سایه جنگ رو برطرف میکرده یا میکنه به نظرم آدم ناآگاهیه و ما کماکان از اون لبه اتفاقا دور هم نشدیم. یعنی به همین خاطره که من راجع به سفر خالد اینقدر نقد نوشتم، مخصوصا به خاطر اینکه سفر ماهیت تعامل دو بخش نظامی رو داشت. ببینید من حرفم اینه، خیلی هم من گفتم سر این موضوع آمادم با همه مناظره کنم. یک نمودار تایید نمیکنه حرف آقایونو.
یک نمودار تایید نمیکنه، یک فکت تایید نمیکنه، حرفا ساپورت نمیکنه حرف آقایونو. میگم مگه نمیگید تو گزارش اندیشکده اسرائیلی و آمریکایی میگن آفند و پدافند ایران در با داغون شده؟ یعنی پدافند تقریبا دچار آسیب جدی شده، رادار اصلی دچار آسیب جدی شد، تو آفندم زنجیره تامین دچار اختلال شده. یعنی تو لدر اف اسکلیشن که بریم بالا، تو اون دو سه پله بعدی که مثلا لازمه شما یه دفعه چند هزار تیر موشک شلیک کنی، اونجا دچار اختلالی. این چیزی که تو اندیشکده ها گفتن. حالا شما آقای خالد رو میاری؟ حالا همین جنگ تعرفی شروع شده و تمام تحلیلگرا یک جمله میگن عامل اصلی بازدارنده شوک نفتی در منطقه است. آقای ترامپ هم آمد در منطقه خاورمیانه، گزارش تحلیل رویترز و دوستان برن بخونن، میگه آقا اصلا این سفر برای نفت بود، برای نفت سعودی بود، برای تضمین اینکه اوپک پلاس قیمت نفت رو پایین نگه می‌داره. الان گزارش وال استریت جورنال رو بخونن دوستان، کمپانی های شیل آمریکایی اعلام کردن که دیگه ما با سقفمون رسیدیم. از سال 2026 افت تولید نفت شیل آمریکا شروع میشه. به همین خاطر که دیروز اون فرمان اجرایی ترامپ راجع به انرژی هسته‌ای در اومد و غنی سازی و این حرفا. دوستان ترندا رو دقت ندارن. نفت سعودی الان پارامتر مهمی شده. حداقل تا زمانی که آمریکا بتونه بالانس بکنه بحث، میگه برای من حوزه AI و حوزه دفاعی نیاز دارم به امنیت انرژی و این امنیت انرژی باید از هسته‌ای تامین بشه، دیگه نفت نیست. حالا بحث اینجاست که منابع فسیلی، بحث اینجاست که سعودی سفر ترامپ به اذعان ده‌ها گزارش برای نفت بوده. تحلیلگرا من جمله آقای جان میرشایمر برات مصاحبه ایشون رو بخونن، تقریبا یه ماه خورده پیش بود، گفت آقا نگرانی اصلی آمریکا از این که جنگ با ایران را نمیندازه بمباران تأسیسات نفتی سعودیه و ما این نگرانی آمریکا رو از بین بردیم. نمیگم از بین بردیم. ببینید وقتی طرف میاد، من میگم بخش نظامی باید حد نگه داره، با دیپلماسی فرق میکنه. ما با آقای فیصل برفنان اشکال نداره تا اینجا دهن رو وا کنیم بخندیم. و او راجع پرونده یمن اومده با شما جلسه گرفته. من حرفم میگه حد نگه داشتن و درست رفتار کردن و سیگنال غلط نفرستادن. حرف من اینه که بعد از اون سفرم دیدیم دیگه منطقه به چه سمتی رفت و آقای محمد بن سلمان برای هم اسرائیل هم آمریکا حمالی کرد و آقای جولانی رو آورد اونجا وسط نشون که بیاد با اسرائیل عادی سازی کنه. اینا رو بذاریم کنار. حرفم اینه که یک خط تحلیل نمیتونن در دفاع از این سفر آقایون ارائه بدن. حتی یکی از دوستان ما نشستیم بحث کردیم، گفتن مثلا خالد بعد از سفر چیز اومده به یمن، مثلا به دوستان مثلا گروه‌های معارض گفته که یا معارض انصارالله که مثلا جمعش کنید. گفتم اتفاقا اینا وارد جنگ زمینی میشدن به نفع ما بود تو این مقطع زمانی ها. یعنی کافی بود که بهانه‌ای برای نقض آتش‌بس آوریل 2022 انصارالله پیدا میکرد، کافی بود یه ترقه اطراف تأسیس نفتی سعودی میترکید. تازه اونا اومدن اینو به ما بفروشن بعد از جنگ تعرفی، بعد از خبر وال استریت جورنال در 14 آوریل که گفته بود سعودی ها به امریکایی‌ها گفتن ما نمیتونیم با انصارالله درگیر جنگ بشیم چون بالستیکشون و پهپادشون میاد شهرهای ما رو میزنه. روغن ریخته رو به نظر امامزاده کرده. خب خالد 17 ایران بود، خبر وال استریت جورنال مال 14 آوریله. بعد اومدن اینجا گفتن آها خالد اومد ایران، یمنی‌ها چیز شدن. میگم بابا تو یعنی حساسیت آمریکایی ها رو از این نسبت به که در شبه جزیره باید امنیت برقرار باشه و اصلا این مذاکرات هسته‌ای ما برای همین شروع شده. شما برید، من نمودارشو گذاشتم برای دوستان، برید ببینید احتمال توافق با ایران توی همین سایت پلی مارکت. حالا یه دیگه گفتم سایت پلی مارکت نمیدونم، میگم برادر مقاله نیچر رو داره توضیح میده که بازارهای پیش بینی اعتبارشون بعضا از آمار بیشتره، کما که تو انتخابات آمریکا ثابت شد. خانم آنسلزر تو
آیووا بی اعتبار شد. پلی مارکت تشخیصش درست بود. پلی مارکت رو من آوردم تحلیل کردم با 3 نمودار، نه یه نمودار: احتمال جنگ اسرائیل و ایران، احتمال جنگ آمریکا و ایران و احتمال توافق ایران. هر 3 نمودار تایید میکنه که جنگ تعرفه‌ای نقطه شروع بوده. تغییر نمودار از جنگ تعرفه‌ای شروع میشه. دقت کنید. پس نه یه کسی بگی نمیدونم فلان، ما کلی داده کیفی آوردیم، این نمودارها رو به عنوان شاهد داریم میاریم، نه که به این نمودار اتکا کنیم. من الان فکر نمی الان به شما گزارش رویترز و فلان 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 جو دارم به شما ردیف میکنم دیگه. دارم چی میگم؟ میگم آقا نفت پارامتر تعیین کننده است، جنگ تعرفه‌ای پارامتر تعیین کننده است، امنیت انرژی خاورمیانه و اشکال در شرکت‌های شیل آمریکایی پارامتر تعیین کننده است. و من حرفم اینه، میگم حد رو تعریف کنیم در رفتارهامون. این حد تعریف نکردن ما رو دچار اختلال میکنه. حالا سوال من اینه، میگن ربط این به مذاکرات هسته‌ای چیه؟ من نمودارش رو تو برنامه آزاد نشون دادم. گفتم آقا چیزی که میرشایمر، خدای رئالیسم تهاجمی دیگه، میگه آقا عامل اصلی بازدارنده است و ما بین ما و سعودی تعارف نداریم، زیرو سایم گیم برقراره توی این منطقه. خب با حرفای قشنگ زدن که این تغییر نمیکنه به این زودی، که بازیه که جمعش 0. وقتی تنش اونجا میاد پایین، اینجا تنش میره بالا و بالعکس. خب پس تو نباید به این راحتی کاهش تنش بدی. اب نداره آقای عراقچی بره ریاض با آقای فیصل بن فرمان بشینن 5 ساعت با هم صحبت کنن. بخش نظامی حسابش جداست. خب و حرف اینجاست که این دست ما رو خالی کرد و دوستان ببینن که بعد از اون پیش بینی که ما کردیم توی همین برنامه قبلی بود، راجب گفتیم آقا اتفاقات امنیتی پیش میاد، پیش اومد یا نیومد. بعد از سفر خالد بود، من یه رشته مفصل نوشتم، گفتم آقا به نظر من ما چراغ سبز زدیم به اتفاقات امنیتی که 6 اردیبهشت شاهد انفجار بندر رجاییه. دقیقاً وسط مذاکرات مسقط. یعنی هر جو شما بخوای بگی این اتفاقی بوده، این فلان بوده، من از این ناراحتم که میگم آقا این نکات قبلا گفته شده. خب قبلا گفته شده. انصارالله در نمودارها میشه نشون داد که پارامتر تعیین کننده‌ای بوده در این که، و هم در موجب اطلاعات کیفی، که الان جریان ضد جنگ به ترامپ میگه تو حریف انصارالله نشدی، بخوای بری با ایران جنگ را بندازی. این یمنی ها سپر بلای ما بودن یا نبودن؟ ببینید همین رو کنار هم بگذاریم. دلیل من حرفم اینه که دست مذاکره کننده ما باید دقت کنه که با چیا پر شده. تنش نفتی برای آمریکا، یعنی ما تنش نفتی ایجاد کنیم برای ما برگ برنده است، کاهش تنش برای ما برگ بازنده است. از اون طرف انصارالله برای ما برگ برنده است و تضعیفش به هر روشی که ما بخوایم انجام بدیم برگ بازنده است. اینا رو ما باید دقت بکنیم که بدانیم طرف این که فکر کنیم چون یه چیزی رو میگن بعضی موقع به غلط، یه دفعه میگن آمریکا بسم الله الرحمن الرحیم آمریکا اولویتش چین است پس باید پرونده خاورمیانه رو کلا جمع بکنه. مثلا سوالم اینه که چی شد سامانه تادو برداشت از کره کند برداشت آورد تو خاورمیانه؟ دیگه مسئلهش چین نیست؟ نه که مسئلهش چین نیست، دقت کنیم مسئلهش چین هست، اما لابی اسرائیل فشار زیادی داره میاره. اختلافات نتانیاهو و ترامپ سر جاش، اما در روی آقای روندرمر بسته نمیماند. دیدیم در مذاکرات، همین مذاکرات روم دیروز، بله آقای ویتکوف قبل از جلسه با آقای عراقچی نزدیک تو کنم چقدر 40 دقیقه با آقای بارنیا و با بارنیا دقت کنید. الان دیگه روندرمر هم نیست فقط. و من معتقدم این مذاکرات یک دوال ترک برای مهار ایرانه. ترک اول همین مذاکراتی که ما میبینیم که داره انجام میشه، یعنی واشنگتن بتونه هر آنچه که در این مذاکرات بکنه با دادن حداقل امتیاز یا امتیازات مبهم، به خصوص در حوزه تحریم ها که ما دیدیم دیگه. شما به من بگو که در این مذاکرات چیزی شما خوندی، مصاحبه شنیدی که
نشون بده ما تحریم هامون میخواد برداشته بشه یا چه جوری میخواد برداشته بشه. ما که نخوندیم و نشیدیم، اگه شما شنیدید به ما بفرمایید. ترک مذاکرات پشت پرده سرویس اطلاعاتی آمریکا و اسرائیل که من نمیدونم توی اون برنامه قبلی اشاره کردم به سفر آقای ردکلیف به اورشلیم و الان هم دیدار آقای بارنیا با آقای ویتکاف رو داریم در مذاکرات. ببینید یعنی آن چیزی که در میز مذاکره حاصل نمیشه با عملیات اطلاعاتی ممکنه اتفاق بیفته. این هم ممکنه، یعنی این دیداری که دیروز شکل گرفت بین آقای بارنیا و ویتکاف ممکنه این هم زمینه ساز اتفاقاتی بشه از جنس اتفاقاتی که در ماه گذشته شاهدش بودیم، یک سری حالا انفجارهایی که دلایل مختلفی براش ذکر شد، بعضی فعالیت‌های حوزه خاکستری اطلاعاتی و امنیتی. ببین منطق طرف اسرائیلی به شما میگم، طرف اسرائیلی نمیگه ما نباید اجازه بدیم قبل از اینکه ایران موفق بشه سیستم پدافندی، آفندی و شبکه خودشو در منطقه بازیابی بکنه، به ایران نباید ما فرصت بدیم. و این غیر از اون بازه زمانی اسنپ بک و اینا، این خیلی نزدیکتره، شاید در اردر 1 ماه و ایناست، خب 1-2 ماه. خب یعنی اسرائیلی انتظار داره که بتونه کاری، ضربه‌ای به ایران بزنه در همین نقطه ضعفی که اعتقادش هست. و الان هم شما لحن نظامی‌ها رو از تقریباً 7-8 روز قبل که پیگیری بفرمایید متوجه میشید که بخش نظامی ما معتقدم دیره، یعنی اینکه بخش نظامی ما یه مدتی یه دفعه خیلی گل و بلبل و سنبل شد، این به نظر من در نظام محاسبات طرف مقابل خیلی خطا ایجاد کرد. خب و حالا تهاجمی شده. خب حالا ممکنه یک ده بگن که مثلا فرض کنیم اون موقع نیاز بوده اینجوری باشه. من نمیگم که باشه، ولی میگم حد نگه داشتن، حدود رو رعایت کردن، طرفو بیش از اندازه به خطا دیگه، اینی که دیگه به نظر من چیز نبود. میخوام بگم که جمع‌بندی کنم، آنچه که ما میبینیم اینی که شما میگید مذاکرات، میخوام برسم به اون نقطه شما که مذاکرات بالاخره تهش چی؟ میگم آقا دیپلماسی زوره. متوجهید؟ دیپلماسی زور یعنی چی؟ یعنی که اومدم که بکنم، تحمیل کنم و برم. اگر ندی هم به زور خواهم گرفت. اگه ندی هم به زور میگیرم. دیگه ترامپ فکر کنم 15 بار اینو گفته، فکر کنم دیگه. ویتکاف هم تو مصاحبهش گفت اینو. خب حرف منطق طرف مقابل اینه. وقتی دیپلماسی زور حاکمه در حوزه نظامی، به موازاتی که داره مذاکرات میره جلو، نباید کاهش تنش صورت بگیره. فکر میکنم خیلی روشنه دیگه، نه؟ خب در حوزه اطلاعاتی هم همینه. او اسرائیلی طبق منطق خودش داره میخواد کارشو پیش ببره. واشنگتن هم بهش گفته که آقا من کمکت میکنم دیگه. متن خبره دارم به شما میگم. گفته من کمکت میکنم، بذار من مذاکراتو ببرم جلو. من صلاح نیست با ایران در شرایط فعلی جنگ تعرفی که ترامپ دوباره از دیروز یه دونه دیگه شروع کرده، وارستی تو ریخت به هم و اینا. قبل از اون بازار باند آمریکا به هم ریخته بود. خلاصه تو این وضعیت شیر تو شیر آمریکا مصلحتش نیست جنگ، اما پشت پرده چیه؟ این ترک موازیه داره انجام میشه. پس ما جمع‌بندی کنیم، ممکنه دو طرف، یعنی الان نه تهران نه واشنگتن مثلا مصلحت ندونن شکست مذاکرات اعلام کنن. ما به یه دلایلی که میدونیم کاملا توضیح واضحاته دخیل بستیم کلا، یعنی چین و مینم کشک و اینا کلا دخیل، یعنی جامعه الان همه 6 گش به این مذاکراته. پس مسلمه تو این شرایط مصلحت نیست. واشنگتن هم به دلایل این سیاستی که اعلام کرده که آقا یا جنگ یا مذاکره و شرایط جنگو نداره، مصلحت نمیبینه که مذاکره رو ببنده درشون. فعلا اینجوری به نظر میاد. خب حالا نکته اینجاست که بالاخره ما میدونیم آقای ویتکاف مذاکره رو ترک کرده دیروز در روم، زودتر از بقیه. حالا میگن نمیدونم سفر بلیط، مثلا ایشون که جت اختصاصی داره، ایشون خودش یه جت اختصاصی داره که گفتم نمیدونم اینجا توی برنامه قبلا که ترامپ اصلا با این جت اینور اونور میره. اون هواپیمای خودش رو ایرفورس وان رو، ایرفورس وان نه، اون زمان انتخابات ترامپ فورس وان بود دیگه، یعنی هواپیمای خودش بود.
با اون دیکوی بود، یعنی تومه بود، به خاطر قضیه تهدیدی که از جانب ما احساس میکرد ترامپ، به خاطر اون تهدیدی که از جانب ما احساس میکرد هواپیمای خودش رو استفاده نمیکرد. حالا نکته اینجاست که ویتکاف هواپیما داره خودش، بکنم هواپیما گلف استریم هم داره اگه اشتباه نکنم، بیزنس جت داره، میره هر وقت دلش بخواد میره. خب پس حالا دیروز بلیتش جلو افتاده، زودتر بلیتش مثلا نه اینطوری نیست. نه ویتکاف تا جایی که ما میدونیم با هواپیمای شخصیش این ور اون ور میره و ظاهرا مذاکرات ترک میکنه تا جایی که ما اطلاع داریم و اینکه حالا بعدش چی میشه من نمیدونم. یعنی ما با عمانی‌ها نشستیم، با اون تیم فنی نشستیم، بی اطلاعم، ولی این رو میدونم که بالاخره خیلی نایس و اینا نبوده. ولی شما دقت کنید هم طرف ایرانی هم طرف آمریکایی خیلی در دادن اخبار مثلا اینکه بگیم مذاکرات بد بود نمیدونم فلان بود این حرفا چیز نکردن، یعنی تندروی نکردن. اما میگم ما باید یه نگرانی رو باید داشته باشیم که اسرائیلیا با این منطقی که دارن که منطقشون هم طبق منطق امنیت ملیشون منطق غلطی نیست، میگن آقا شما مذاکره کش بدی حالا به هر و ایران هم بخواد از این زمان خریدنه استفاده کنه برای بازیابی خودش، این وسط گوشت قربونی ماییم. حالا سوال اینجاست که واشنگتن این چالش رو چطور حل میخواد بکنه؟ به نظر من همکاری اطلاعاتی بدون دست داشتن بودن اثر انگشت واشنگتن با تل‌آویو جهت تکرار آنچه که برای حزب الله اتفاق افتاد. یعنی باز هم فعالیت ما باید منتظر فعالیت مجدد بخش خاکستری و بخش اطلاعاتی و امنیتی باشیم. منطقاً اینجوری من برداشت میکنم که اونا خیز برمیدارن، نمیگم موفق میشن، ممکنه خیز بردارن ما اصلا نفهمیم، ولی منطقاً در لایه‌های پنهان خیز برمیدارن برای آنچه که ببینید اینو من شما خبرشو میگم، خبری که ما از خبر مهم گزارش مهم نیویورک تایمز داریم که قرار بوده سناریوی مشابه حزب الله در یمن تکرار بشه و حتی سعودی ها لیست ترور میدن. اینم باز محض اطلاع بعضی که لیست ترور رو سعودی ها میدن به امریکایی ها، میگن 12 نفر رو شما بزنید، 12 نفر هم بودن بزنید میپاشه انصار الله از هم. انصار الله فرماندهاش کجا؟ تو کوه و کمر و مشخص نیست دیگه، یک کشور بافت جمعیتی پیش. مال ما اینجوریه؟ اینجوری که نیست که، جا مشخص، لوکیشن، کوه هم نیست به اون معنی که شما بگید مثلا شهرک و مثلا آره یه شهرک شهید ملاتی داریم، به قولی که میگه شهرک ملاتی بزنید دیگه نظام ساقط میشه. خب پس بنابراین شما خیلی ما فرق داریم با انصار الله. پس ما میتوانیم زیر این چیز بریم، زیر این ضربه بریم. به همین خاطره که باز من تاکید میکنم ما نه فقط در لایه جنگ کلاسیک در باید کاش تنش میداشتیم، در لایه پروکسی و اقدامات خاکستری هم نباید کاش تنش میداشتیم. نه که من مخالفت آتش بس انصار الله بودم این میگم این رفتارهایی که این سیگنال ها رو میدهد که میخوایم کاش تنش اونجا داشته باشیم. کاش تنش اونجا مساوی است با به هم خوردن، چپه شدن موازنه و ضربه خوردن ضربه دیگه. این چیزی که من میفهمم. و تا اینجا ما بخشی از مزیت‌ها رو دادیم رفته، منتها امروز در 3 خرداد 1404 کماکان مزیت‌هایی هست که در صورت حفظشون میتونیم ببینید اگر ما تصمیم بگیریم فرمونه بچرخونیم، اگه تصمیم بگیریم که واقعاً در پرونده چین کار بزرگی انجام بدیم، اگر تصمیم بگیریم که نوع عاقلانه ای از کاهش تنش در منطقه خاورمیانه رو تجربه بکنیم، یعنی اول امتیازش رو بگیریم بعد کاهش تنش بدیم، نه که اول کاهش تنش بدیم بعد طرف بره کار خودشو بکنه. این چیزی که اتفاق افتاده دیگه، الا ماشاءالله هم از این اتفاقات ما داشتیم. با یک برنامه روشن در مذاکرات حاضر باشیم، یعنی بدانیم که اهرم هامون چیاست، میتونیم کجاها فشار بیاریم. من بارها گفتم این شکافی که بین جریان‌های ضد جنگ وجود داره. ببینید مثلا تاکر کارلسون میاد تو این مصاحبهش صاحب کمپانی بن و جری رو دعوت میکنه. من اینو مطلب نوشتم، گفتم صاحب کمپانی بن و جری کسی که الان با آقای نلسون پلتز جزء حامیان اصلی ترامپ و نزدیکان ایلان ماسک دست به یقه است با
آقای بن کوهن. خب تاکر وقتی اینو دعوت میکنه به عنوان مخالف جنگ و بخشش هم راجع به ایرانه، یعنی که جریان ضد جنگ داره کم کم حتی داره مرزبندی میکنه بین خودش و چیزیایی که آقای الکس جونز مثلا سر قضیه تروریست اخیر دیپلمات اسرائیلی که بسیار مشکوکه، یعنی من معتقدم فالس فلگ بوده به دلایل زیادی، میگه آقا یک زمینه سازی برای یعنی کم شدن فشار جریان ضد جنگ رو لابی اسرائیل برای که بشه مثلا یه جنگی را بیفته علیه ایران. ببینید ما از این ظرفیت‌ها استفاده اصلا آکبند اصلا استفاده نشد. تعجب میکنم من بعد از این همه وقت یه مصاحبه جدی ما با تاکر کارلسون نداشتیم. حالا مکس بلومنتال رو آوردیم ایران، ولی چقدر بازدید گرفت، چقدر اصلا فهمیدن اصلا مکس بلومنتال رو چقدر میشناسن. ما این کارا رو نکردیم. بعد میگیم ای داد و بیداد، چرا مذاکرات هر چی جلوتر میریم لحن ویتکاف تندتر میشه؟ بله شما این همه نه برگ خودتو درست استفاده میکنی، نه از شکاف جریانات جنگ طلب و ضد جنگ در کاخ سفید و پنتاگون، قضیه دنکلدول رو نمیدونم دفعه قبل صحبت کردیم یا نه، این مصاحبهش با تاکر کارلسون و قضیه اخراجش از پنتاگون، اینا همش نکته داره، همش بحث داره. از اینا اصلا استفاده نشد به یک دلیل من فکر میکنم، تصور هپروتی از دلیل نزدیک شدن آقای ویتکاف به ما. چرا ترامپ میخواد پرونده خاورمیانه رو جمع کنه، گفته یالا جمع کنید هر چی شد شد. خب لابی اسرائیل آقای روندرمر آقای بارنیا و اینا کش، در حالی که الان چیزایی که ما داریم، شواهدی که ما داریم به عکس اینو گواهی میده. حتی ما سر قضیه آزاد شدن این ایدان الکساندر که آزاد شد، یه بحثی مطرح شد که محمد سنوار که ترور شد پیرو اون اتفاق بوده و این ظن بعضیا رو برد که نکنه امریکایی‌ها علیرغم که اصلا قطعا همینه، علیرغم اختلاف نتانیاهو و ترامپ، بخشای امنیتی دو طرف با قدرت دارن با هم همکاری میکنن. پس ما ترور محمد سنوار رو بدانیم که میتواند به تهران هم امتداد پیدا بکند و انشالله امیدواریم نکنه. متشکرم آقای خراتیان از اینکه قبول زحمت کردین، دعوت ما رو پذیرفتین. بینندگان عزیز قاب سرا ممنونم که ما رو مشاهده کردین. میتونین با دنبال کردن ما در شبکه‌های اجتماعی مختلف، یوتیوب، تلگرام و اینستاگرام شاهد برنامه‌های قاب سرا در همه این پلتفرم‌ها باشید. وقت شما بخیر. متشکرم.